مرگ مادر و بازگشت یک عشق قدیمی و یک فتنه حساب شده. درود، دیبا نوروز نژاد هستم. به قسمت 118 شربت ذوق خوش اومدین. لطفاً کانال رو سابسکرایب کن که ما رو گم نکنی. باشاک برای خرد کردن حکمت رو میکنه به فاتح و میگه امیدوارم با تو یه عشق بزرگ مثل عشق مامانم و داداش تونجای تجربه کنم. بله. بعد از اینکه عقد تموم میشه مادر باشاک به تونجای میگه من اگر دیگه بمیرمم غمی ندارم. نیلای لایف گذاشته و چیمنم داره نگاه میکنه. گوشیشو میبره پیش آذرخش و میبینن که بادم به عروسی دعوته و کنار عمر نشسته. مادر باشاک روی صندلی چشماش رو میبنده و باشاک فکر میکنه که مادرش خوابش برده. ولی وقتی که بغلش میکنه میفهمه که بی حرکت و کادر درمان میان و میخوان احیاش کنن. ولی مادر باشاک فوت کرده بوده. با جیغهای باشاک عروسی تبدیل به عزا میشه و فردای اون روز خاکسپاری انجام میشه. حکمت میاد جلو که با دخترش صحبت کنه ولی باشاک بهش میگه پدر من داداش تونجایه. از اینجا برو. سالگیم به خونه مادر باشاک میره و اونجا تدارکات مراسم عزاداری رو میبینه. باشاک یکم پیش مهمونا میشینه و میره توی اتاقش که استراحت کنه. مادر نیلای و آسوده هم به خونه عزاداری اومدن و با همدیگه خوب نیستن. آسوده داره سوتاب رو نصیحت میکنه و نورسما به آسوده میگه بهتره که تو خونه عزاداری به مردم درس یاد ندی. باشاک و تونجا یکم با هم درد دل میکنن و اشک میریزن و قرار میشه که باشاک به خونه فاتح بره. چیمن اومده پیش جمره و آلف که ازشون مراقبت کنه و دستبندی که به سالکیم داده بوده رو دست حیات میبینه و ازش میپرسه که چقدر خوشگله. حیات میگه ممنونم، سالکیم خانوم بهم هدیه دادن. آذرخش با کمال از پیش دکتر برمیگرده و میگه دکتر گفته که باید کمال رو ختنه کنی. سلماز خانم مصره که این خبر رو باید به عمر بدی چون که بچه اونم هست و شاید بخوان جشن بگیرن. مراسم که تموم میشه خانواده عبدالله خان برمیگردن به خونهشون و باشاکم از تونجای خداحافظی میکنه. امیر چیمن رو میرسونه خونه و توی مسیر میبینه که ناراحت و ازش جویا میشه که برای چی ناراحتی. وقتی چیمن قضیه دستبند رو مطرح میکنه امیر به هیچ وجه زیر بار نمیره و میگه مادر من همچین کاری نمیکنه. اون به هدیه خیلی حساسه. خانواده اونال دور باشاک رو گرفتن و بهش میگن ما هم مثل خانواده خودت هستیم و همیشه کنارتیم. بعد از اینکه باشاک میره استراحت کنه نیلای میگه فکر کنم که این خانواده جادو شده. تا یه جشنی برگزار میشه یه اتفاق بد میفته. سالکیم به این فکر میفته که خونه رو پاکسازی کنه. بعدم از الیف میپرسه که از داداشت خبری داری؟ الیف میگه رفته چیمن رو برسونه. سالکین با ناراحتی میگه اونم رفته راننده بشه. فاتح میگه اونا آدمای خوبی هستن. چیمن علیرغم همه چیز اومد پیش بچه ها مون. نیلای تو هم برو خونهشون با اون خانواده میونمون خوب باشه و شکراب نباشین. چیمن با ناراحتی میاد خونه و مادرشون مقصر میدونه که اون همیشه میخواسته بینشون جدایی باشه. بعدم از دهنش میپره و جریان دستبند عنوان میکنه و آذرخش به مادرش میگه تقصیر تویی که بهش پول دادی که این بره هدیه بخره. چیمن تو هم به تک تک حرفام میرسی، خودت داری میبینی. چیمن ناراحت میشه و با ناراحتی میره به اتاقش. حکمت نشسته توی خونش رو داره یاد گذشته ها میکنه و آلبوم عکس خودش و زنش رو نگاه میکنه. عمر میره بهش سر میزنه و حکمت میگه میخوام بذارم از این شهر برم. عمر بهش میگه تو نمیتونی همینطوری بذاری و بری. حداقل برو حرفاتو به تونجای بزن و تصفیه حساب کن. بعدش هر جا میخوای بری برو. وقتی امیر میاد خونه میخواد با مادرش تنهایی صحبت کنه و به روی مادرش نمیاره که تو دستبندو دادی به آبجی حیات. اینجوری عنوان میکنه که چی من اینطوری برداشت کرده. سالکین میگه نه اینطوری نیست. توی اتاقمه میگردم پیدا میکنم و دستم میکنم. نیلای میره توی اتاق نورسما و میبینه که داره با تلفن صحبت میکنه. جویا میشه که جریان چیه و اصرار میکنه. نورسما به سختی جوابشو میده که با الهامی صحبت میکردم. وقتی که من و فراز اونجوری شدیم به نظرم که آه الهامی ما رو گرفته بود و دلشو شکسته بودم. ازش حلالیت خواستم و اونم حلالم کرد. الانم که اینجا نیست. اون بدبخت الان توی قونیه است. قرار نیست که هیچ اتفاقی بیفته. تو هم انقدر فالگوش وای نستا. سالکین میره پیش حیات و بهش میگه
من به هیچ وجه هیچ موقع همچین کاری نمی‌کردم، ولی مجبورم که اون دستبندی که بهت دادم و دوباره پس بگیرم. به جاش علنگوش رو به حیاط میده و اون دستبند ازش میگیره و دست خودش میکنه. آذرخش به عمر زنگ میزنه و جریان بیمارستان و ختنه کردن کمال رو عنوان میکنه و عمر هم عصبانی میشه و میگه زحمت کشیدی، الان داری به من میگی ما باید مراسم ختنه سورون بگیریم، اینجوری نمیشه. میره بیمارستان ختنه میشه، بعدم جشن میگیریم. فردا یه جا با هم قرار میذاریم و صحبت میکنیم. بعدم گوشی رو روی آذرخش قطع میکنه و آذرخش از این ناراحتی که چرا باید همچین رسومات قدیمی رو دوباره به جا بیاریم. سرماز خانم میگه این رسم و رسومات قدیمی کشورمونه، اینا فرهنگمونه. چطور هالووین رو جشن میگیریم؟ توی کریسمس درخت تزیین میکنیم. اینم جزو رسم و رسوماتمونه دیگه. فاتح میره توی اتاق باشاک و به بهانه غذا راضیش میکنه که بیاد سر شام. خانواده هم تحویلش میگیرن و صحبت این میشه که هر کسی چه درسی خونده و چه کاری انجام داده. باشاک میگه من به خاطر رستورانمون توی دانشگاه آشپزی خوندم. الیف میگه منم مدیریت خوندم به خاطر کارخونه کاغذسازیمون. نیلای میپره که من و آبجیمم خونه داریم. نورسما میگه از من پرسیدن، از تو که نپرسیدن. من خطاطی میکنم. یه مدتم مدیر هنری بودم. فاتح میگه اون نه تنها مدیر هنری بوده بلکه جایزه هم گرفته. نیلای از این ناراحته که حالا همه شاغل بودن و اون فقط خونه دار بوده. عبدالله خان میگه گرسنه و بی خانمان که نموندین، هر کسی دوست داره میره سر کار. اصیل و آسوده دارن راجع به شرکت و وضعیت عابدین و سوتاب صحبت میکنن. باده خیلی برای مجلس ختنه سرون ذوق و شوق داره و میگه من چند دست لباس دیدم که اون شب بپوشم. تو یکی از هتل‌های شما جشن میگیرین، منم میخوام یه لباس سفید بپوشم اون شب. عمر میگه تو هم مثل سالکیم خانم هستی یا یه مراسمی که پیش بیاد سری برنامه ریزی میکنه. باشاک زنگ میزنه به تنجای و احوالش رو میپرسه و وقتی که میخوان با فاتح بخوابن میگه من نمیخوام پیش تو بخوابم. قرار میشه که فاتح روی زمین بخوابه ولی نصف شب دلش به حال فاتح میسوزه و میگه بیا روی تخت بخواب و وسطمون بالشت میذاریم. صبح فتحی هم محلیه‌ای نیلای میاد دنبال 50,000 لیرش. بحثشون میشه و با نیلای و ذوالفقار دست به یقه میشن و کتککاری میکنن. جریان به عبدالله خان کشیده میشه و اونم مؤاخذه‌شون میکنه و میگه برای چی پول مردمو میگیرین؟ به یوسف گفتم پولشون رو برگردونه. شما هم دیگه همچین کاری نمی‌کنی. سالکیم دستبندش رو انداخته و سر صبحونه دستش رو این ور اون ور میکنه تا امیر ببینه. امیر میگه من وای میستم چیمن بیاد بچه‌ها رو ببینه بعد میرسونمش و میرم سر کار. چیمنم به خاطر اینکه امیر رو ببینه دوباره میخواد بره پیش بچه‌ها. آذرخش زنگ میزنه به عمر که باهاش هماهنگ کنه ولی باده گوشی رو جواب میده و میگه عمر داره دوش میگیره. عمر میاد گوشی رو میگیره و آذرخش ناراحتی میکنه که اگر خودت نمیتونی تلفن رو جواب بدی یکی دیگه هم جواب نده. زنگ زدم راجع به ختنه بچه‌مون صحبت کنیم. 1 ساعت دیگه کافه نزدیک خونمون باش. چیمن به مادرش میگه به نظرم تو باید با این موضوع باده عادت کنی. فکر میکنم دیگه از زندگیمون نمیره بیرون. عمر به باده میگه ازت خواهش میکنم که بی اجازه من دیگه تماسامو جواب نده. باده میگه من گفتم حالا شاید راجب کمال باشه و فوری باشه به خاطر همین جواب دادم، معذرت میخوام. عمر میگه من الان توی وضعیتی هم که باید با آذرخش مذاکره کنم. باده میگه درسته اینجور چیزا سخته، یعنی منم روزی یادم نمیاد که پیش آذرخش خانم رفته باشم و سرکوف نخورده باشم. من که بچه نیستم. عمر میگه من با آذرخش صحبت میکنم. باده میگه نه نیازی نیست. شما راجع به مراسم ختنه سرون به توافق برسین تا یه روز فوق‌العاده برای کمال رقم بزنیم. عمر از باده تشکر میکنه که انقدر به کمال بها میده و هیچ چیزی جز اون براش مهم نیست. نیلای رفته پیش سوتاپ و راجع به اتفاقات توی خونه صحبت میکنن و قسمش رو زیر پا میذاره و به مادرش میگه که نورسما با آج آقا الهامی در تماسه. حکمت به تنجای زنگ میزنه و بهش میگه به اون کلوپ سابقمون بیا. همون جایی که زندگی ما ازم دزدیدی. 1 ساعت دیگه منتظرم، میخوام باهات صحبت کنم. تنجای با ساله هماهنگ میکنه و جریان بهش میگه و از در میرن بیرون. برای اینکه قسم نیلای شکسته شده و کفاره بدن قرار میشه که به سگ‌ها نون بدن. یه سگ بی خانمان میبینن و نیلای به مادرش اصرار میکنه که اینو با خودت ببر خونه به جای کفاره گناههای من. وقتی عبدالله خان و فاتح میان توی شرکت
اصیل با خوشرویی ازشون استقبال میکنه ولی اونا باهاش بدرفتاری میکنن و عبدالله خان میگه همین که توی مراسمات راحت میدیم کافیه دیگه، نمیخوام باهات صحبت کنم تا زمانی که سهام پسرم دست تو و پس ندادی. عمر و آذرخش با هم قرار گذاشتن و صحبتاشون توی یه مسیر نیست. آذرخش مخالف ختنه سرون و عمر میگه چطور بیبی شاور و اینجور مراسمات خوبه، ختنه سرون خوب نیست؟ بعدم وقتی باده برای گرفتن و رسوندن کمال میاد لطفاً باهاش محترمانه برخورد کن. باده به پسرم داره رسیدگی میکنه، مراقبت میکنه، برام مهمه. لطفاً دلش رو نشکن. آذرخش میگه ولی برای ما مهم نیست عمر، برای تو مهمه. در ضمن باده یه جوری رفتار میکنه که انگار مادر پسر منه. منم خوب میدونم که چطوری باهاش رفتار کنم. لطفاً بهش بگو که حساس نباشه. باشاک وقتی میبینه به تنجایی دسترسی نداره به صالح زنگ میزنه و صالح بهش پیام میده که داریم به رستوران میریم. داداش تنجای اونجا با بابات قرار دارن، نمیتونم جواب بدم. سالکیم از این دلخوره که چرا پسرش به خاطر چیمن توی خونه مونده و چیمنم داره با بچه‌ها بازی میکنه و امیر میاد بهش میگه چرا وقتی اومدی به مادرم اینا صبح بخیر نگفتی؟ چیمن بچه‌ها رو تنها میذاره و میاد بیرون و با همدیگه سر این موضوع بحثشون میشه و امیر میگه مامانم علنگو رو به آبجی حیات نداده بود. من صبح دیدم که دستش انداخته. چیمن از این ناراحت میشه که چرا امیر باورش نداره و بهش میگه وقتی ما با هم دیگه رابطه داریم تو باید به من اطمینان داشته باشی. اگر نداری پس رابطمونم به درد نمیخوره. بی خیال، حق با توه. سالکیم که داشته می اومده بالا از اون پایین صحبتاشون رو میشنوه و شاهد جدا شدنشون میشه. چیمن به امیر میگه تو حسابی ناامیدم کردی. دلم نمیخواد دیگه ببینمت. دیگه تموم شد امیر. برو مادرتو بغل کن و برات آرزوی خوشبختی دارم. امیر میگه چیمن اگر فکر میکنی که بهت زنگ میزنم و التماست میکنم در اشتباهی. چیمن میگه نه، من همچین انتظاری ازت ندارم. باده وقتی از عمر خبر میگیره که با آذرخش به توافق نرسیدن به این فکر میکنه که سالکیم میتونه این کار رو درست کنه و به سالکیم زنگ میزنه و جریان رو براش تعریف میکنه. سالکیم هم میگه من کلی غذا دارم میپزم برای امشب. سر شام زنگ میزنم به عمر و دعوتش میکنم تو هم بیا اینجا درستش میکنی. وقتی الیف میاد آشپزخونه سالکیم خوشحالیش از جدا شدن امیر و چیمن رو باهاش در میون میذاره و دوتایی با همدیگه خوشحالی میکنن. آبدین برای آشتی کردن با یه دسته گل میاد خونه سوتاپ و سوتاپ هم بهش میگه اگر میخوای باهات آشتی کنم این سگ و بردار ببر شرکت اونجا یه نفر ازش نگهداری کنه وگرنه باهات آشتی نمیکنم. چیمن با گریه و ناراحتی میاد خونه و آذرخش میگه باشه الان داره ناراحتی میکنه. من از ناراحتیش خوشحال نمیشم ولی بهتر از اینه که بعدم پشیمون بشه. بعدم به این فکر میفته که اصیل و آسوده رو برای شام دعوت کنه. آسوده از دعوتش استقبال میکنه و قبول میکنه که برای شام بیان. نیلای میخواد بره خونه آذرخشینا و سالکین میگه منم باهات میام. حکمت اسلحه‌اش رو میندازه سمت تنجای و بهش میگه میتونی الان به هم شلیک کنی. تو زندگیمو ازم گرفتی، زنمو گرفتی، بچه‌هامو گرفتی. من تو رو مثل داداشم دوست داشتم. صالح داره تلفنی با یه نفر صحبت میکنه و میگه به نظرت اگه تنجای بفهمه که من لوش دادم میذاره زنده بمونم؟ الان با آقا حکمت داخلن. امروز یکیشون میمیره. باشاک صحبتهای صالح رو میشنوه و میره داخل و میگه اینجا چه خبره؟ حکمت میگه دخترم من امروز اومدم اینجا خداحافظی کنم. باشاک میگه به من نگو دخترم. فهمیدم اومدی تا کشته بشی ولی دیگه کافیه. از ترس تو مامان من مریض شد. حکمت میگه دخترم من عاشق مادرت بودم. باشاک داد میزنه که عاشق نباش بابا. به خاطر عشق تو همه میمیرن. حکمت میگه باشه به خاطر همه چیز منو ببخش. باشاک میگه کسی که باید تو رو میبخشید مامانم بود. حکمت میگه باشه من دارم میرم و دور از شما براش عزاداری میکنم. باشاک میگه بابا وقتی داری میری کسی که برات کار میکنه رم با خودت ببر. منظورم صالح هستش. تنجای میگه تو چی میگی؟ حکمت میگه آره آقا تنجای. تو ازم خانوادم رو گرفتی. منم اعتمادی که به آدما داری رو ازت میدزدم. بعد از رفتن حکمت باشاک به تنجای میگه اونالها ما رو لو ندادن بلکه کار صالح بوده. تنجای تصمیم میگیره که به خدمت صالح برسه.
سالکین با نیلای میاد خونه آذرخش و کلی زبون میریزه و باهاشون آشنا میشه و برای همشون هم هدیه خریده. بعدم میگه الیفم میخواست بیادا، ولی چون امشب عمر و باده مهمونمونن باید میمون خونه و به غذاها رسیدگی میکرد. سراغ چیمنو میگیره و آذرخش میگه چیمن یکم بدحاله، توی اتاقش خوابیده. سالکین میگه آره، امیرم یه دفعه از خونه رفت بیرون. تو این سن و سالشون قهر و این چیزا پیش میاد دیگه. نظر شما چیه آذرخش خانوم؟ آذرخش میگه من همیشه به تصمیمات چیمن احترام میذاشتم. سالکین میگه اگه ازدواج میکردنم احترام میذاشتین؟ نکنه چون جدا شدن دارین احترام میذارین. بعدم قاه قاه میخنده و میگه شوخی کردم. آبدین اون سگو میاره پیش آسوده که ازش مراقبت کنه توی شرکت. آسوده اول قبول نمیکنه، بعد راضی میشه و اصیل از اسم سگ که بادی هستش متوجه میشه که این سگ رو سوتاب داده به آبدین. یکم که سالکین و نیلا گپ میزنن، سالکین بحثو میکشونه به ختنه سرون و آذرخش میگه کی این حرفو بهتون زده؟ سالکین جواب درستی نمیده و میگه مرد بیچاره هوس کرده که مراسم ختنه سرون بگیره. اگر شما نمیخواین برنامه ریزی کنین من انجام میدم. قول میدم که مزاحمتونم نشی. نیلای میگه آره یه مراسم خوب میگیریم، منم لباس مخصوص تن عبدالله میکنم، برای بچه‌ها خاطره میشه. سلماز خانوم هم باهاشون موافقت میکنه و آذرخش مجبور میشه که بگه هر کاری که میخواین بکنین. وقتی که سالکین داره میره دوباره کفپوشاشو میذاره خونه آذرخش رو، میگه وقتی اومدم اینجا دوباره پام میکنم. آذرخش بعد از رفتنش کلی از این حرکتش عصبانی میشه. میره اتاق چیمن و بهش دلداری میده. چیمن به خاطر عشقش گریه میکنه و آذرخش بهش میگه همه این حرفا رو من به دعام زدم. تو نمیتونی با اون خانواده کنار بیای. اگر دعا به حرفم گوش کرده بود شاید الان زنده بود. باشاک اسلیم هایی که قولش رو به جمره داده بود و براش میاره و میخواد با جمره بازی کنه. فاتح هم با شک تنهاشون میذاره. سالکین به عمر زنگ میزنه و میگه کلی غذا درست کردم و رو دستم مونده. تو با باده بلند شین بیاین اینجا با هم دیگه شام بخوریم. باده هم که از قبل میدونسته غذا درست نکرده و به عمر میگه باشه منم میام. عبدالله خان و فاتح هم که میان خونه از قضیه ختنه سرون و اینکه سالکیم رفته بوده خونه آذرخش مطلع میشن. سالکیم و الیف دور امیر رو گرفتن که بهش بگن این دختره خوب نیست و به ما بی احترامی میکنه. سالکیم میگه من امروز رفتم خونه‌شون و راجع به عمر صحبت کردم، ولی دختره از اتاقش بیرون نیومد که یه سلام به من بکنه. به من بی احترامی کرد. آسوده و اصیل شام اومدن خونه آذرخشینا و اصیل وقتی که میفهمه چیمن ناراحتی داره میگه من میبرمش بیرون و 2 ساعته حالشو خوب میکنم و برمیگردونم. سرماز خانم میره چیمن رو صدا میکنه و بهش میگه زشته، بیا یه خورده پیش مهمونا بشین. وقتی که میاد اصیل رازیش میکنه، چیمنم آماده میشه و با اصیل میرن بیرون. سر میز شام سالکیم از این حرف میزنه که امروز رفتم با آذرخش خانم صحبت کردم برای ختنه سرون. اون بیشتر شیفته مراسمات آمریکاییه، ولی ما رسم و رسومات خیلی قشنگی داریم. با سلماز خانم هم دست به یکی کردیم و متقاعدش کردیم. بادم خیلی خوشحال میشه از اینکه تونستن آذرخش رو راضی کنن و عمر از باشاک عذرخواهی میکنه که بعد از فوت مادرش دارن راجع به جشن صحبت میکنن. باشاک میگه نه شماها به من توجه نکنین، روند طبیعی زندگی همینه. چیمن و اصیل رفتن به یه باری و دارن با هم گپ میزنن و مشروب میخورن. دوست امیر میبینتشون و ازشون عکس میگیره و با لوکیشن میفرسته برای امیر. امیر سر میز شام وقتی میبینه عصبانی میشه و سری بلند میشه و میگه باید برم یک کاری انجام بدم. سالکیم از این قضیه که امیر به خاطر چیمن همش میذاره میره ناراحت و میگه این دختره یقه پسر منو ول نمیکنه. این وقت شب پسر منو دنبال خودش کشون. فاتح میگه سالکیم خانم لطفا اینجوری راجع به چیمن صحبت نکنی. اون مثل خواهرمه و من دوستش دارم. عمر میگه منم خیلی دوستش دارم. اصیل بلند میشه میرقصه و چیمن رو هم وادار میکنه که باهاش همراهی کنه. وقتی حسابی گرم رقص میشن امیر وارد میشه و به چیمن میگه چیکار داری میکنی؟ بیا بریم. چیمن هولش میده و میگه تو دخالت نکن. تو کی هستی که اومدی اینجا از من حساب پس میگیری؟ من هر جا بخوام میرم و با هر کسی که بخوام خوش میگذرونم.
بدو برو پیش مادرت. امیر بهش میگه واقعا متاسفم. مامانم هر چی در موردت گفته بود حق داشته و از رستوران میذاره میره بیرون. چیمن خیلی ناراحت میشه و وقتی که اصیل داره میرسونتش خونه با عصبانیت گریه میکنه و جواب تماس امیر رو نمیده. صبح یه شخصی به اسم مراد به باشاک پیام میده که امروز همدیگر رو ببینیم خیلی خوب میشه. باشاک قبول میکنه و میگه میتونیم همدیگر رو ببینیم. 2 ساعت دیگه همون جای همیشگی. چیمن هنوز توی اتاقش و آذرخش با مادرش راجع به این مسئله درد دل میکنه که دیشب اصیل چیمن رو رسوند و میگه این پسره حتی از فاتح هم بدتره. امروزم که باده میخواد بیاد ولی به خودم قول دادم که روی اعصابم مسلط باشم. وقتی باده میاد آذرخش میگه بچه خوابه، بیا بشین با ما یه قهوه بخور تا بیدار بشه. باده میگه من قهوه صبحونمو با عمر خوردم ولی یه چایی میخورم. خیلی هیجان زده شدم که داریم جشن میگیریم. آذرخش بهش طعنه میزنه که میخوای ازدواج کنی؟ مبارک باشه. باده میخنده و میگه نه، منظورم جشن ختنه سرونه. آذرخش میگه آهان تو اونو میگی، ولی اون جشن تو نیست که. جشن من و عمره. پدر و مادر بچه‌ای که میخواد ختنه بشه ما هستیم. باده میگه نه اینکه شما رو به عنوان مادری که میخواد بچه ختنه کنه تصور نمیکنم، به همون دلیل. آذرخش میخنده و میگه وقتی به عنوان پرستار کمال دعوت شدی اون موقع میبینی. به نورسما زنگ زده میشه و به عنوان کارگردان هنری ازش دعوت به کار میکنن. وقتی میخواد بره نیلای ازش سوال جواب میکنه و نورسما میگه از تهیه کننده قبلی که پیشش کار میکردم شمارمو گرفتن. در واقع میدونین که تهیه کننده قبلی همون روزگار بوده و فکر میکنم که میخواد به سریال اضافه بشه. عبدالله خان وقتی که میبینه سگ آوردن شرکت عصبانی میشه و به یوسف میگه اصیل رو صدا کنین توی دفترم. اصیل وقتی که میاد فکر میکنه به خاطر سگه، ولی عبدالله خان میگه نه، اگر اون سگ بی پناهه ما بهش پناه میدیم، ولی من نمیذارم تو روزی نوه یتیممو بخوری و اینجا بگردی. باید اون سهام رو به من بفروشی و از اینجا بری. اصیل عصبانی میشه و میگه من نیومدم اینجا که روزی کسی رو بخورم. شما مرد زرنگی هستین. ازتون یه سوال میپرسم. به نظرتون من واقعاً اون همه مال و منال و کار و بارم و ول کردم اومدم اینجا که فقط به آسوده کمک کنم؟ گناه ها آقا عبدالله. شاید شما دارین تقاص گناه های گذشتتون رو پس میدین. از کجا معلوم؟ شاید هم قبل از اینکه کارنامه اعمالتون رو همه ببینن من بیام و یکی یکی بگم که چی شده. عبدالله خان سکوت میکنه و اصیل میگه شما به این مسئله فکر کنین، بازم حرف میزنیم. باشاک با مراد قرار گذاشتن و مراد بهش میگه چطور تونستی این کار رو با ما بکنی؟ چطوری از خودمون دست کشیدی؟ باشاک میگه یه چیزایی هست که تو نمیدونی. این ازدواج فرمالیته است. از سر اجبار ازدواج کردم. بین من و اون چیزی نیست و نمیتونه هم باشه. مراد دستشو میذاره رو دست باشاک و میگه پس رابطه ای ما ادامه داره نه؟ مرسی که تا اینجا همراه هم بودین. به نظرتون باشاک قبول میکنه که با دوست پسر سابقش باشه یا به فاتح میچسبه؟ تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.